شکل‌ها و حجم‌های هندسی تأثیرات بسیار جالبی دارند. از این شکل‌ها و حجم‌ها توی صنایع مختلف دارن استفاده می‌کنن و نتیجه‌های بسیار جالبی هم می‌گیرن. یکی از اون شکل‌های بسیار مهم شکل هرم و مخروط هست. از مخروط می‌بینید که توی کشور خودمون هم در ساخت بناهای تاریخی، بناهای مذهبی به وفور استفاده شده. چرا که این علم نزد پیشینیان ما وجود داشته و ازش استفاده کردن. این اشکال میتونن انرژی‌های خاصی رو مجتمع کنن. بحث اصلی این ویدیو الان روی هرم هست. هرمی مثل هرم‌هایی که توی اکثر نقاط جهان ساخته شده. یک قاعده مربعی شکل دارن و از 4 گوشه هرم اضلاعش میان تا به رأس هرم میرسن. ما تو این ویدیو راجع به این هرم صحبت میکنیم. چرا؟ چون تحقیقات زیادی راجع به این هرم صورت گرفته و قصد داریم از این تحقیقات برای ساخت یک مدیتیشن استفاده کنیم. عزیزان، هرم خاصیت بسیار عجیبی داره. اگر شما یک اتاق مکعبی رو در نظر بگیرید، این اتاق مکعبی در بیرون از خودش، جدار بیرون از خودش، بارهای الکتریکی و مغناطیسی و الکترومغناطیسی رو جمع میکنه. حتما توی سریال ها دیدید مثلا شخصی توی خودرو قرار داره، در حالی که برق بسیار ولتاژ بالایی به بدنه خودرو نصب میکنن، شخصی که داخل خودرو قرار داره کاملا ایمن هست. در اصل بارهای الکتریکی در بیرون و جدار خودرو یا اتاق مکعبی جمع میشن و تحقیقات نشون داده که بیشترین چگالی بار الکتریکی در نقاط نوک‌تیز هست. اگر بخوام ساده تر توضیح بدم، یک مکعب ساده توی آزمایشگاه تست شده بارها و بارها تست شده و دیدن هنگامی که ولتاژ بالایی بهش القا میکنن، بارهای الکترومغناطیسی، میدانهای الکترومغناطیسی در گوشه های این حجم مکعبی شکل جمع میشن و مستقیم رو به بالا میرن. ولی هنگامی که این شکل مکعبی رو به هرم تغییر میدیم، یعنی اضلاع میان در یک نقطه به هم میرسن، این بارهای الکتریکی و میدانهای الکترومغناطیسی که از این رؤوس جریان پیدا میکنن میرن تا به رأس هرم میرسن. موقعی که به رأس هرم برسن، میدانهای الکترومغناطیس، انرژی‌های بسیار قوی جریان پیدا میکنن به داخل هرم اگر بارای هرم باز باشه. همین که جریان پیدا کردن به داخل هرم، مستقیم از وسط هرم، از ارتفاع وسط هرم میرن تا به عمق هرم برسن. این رو آزمایشات بسیار زیادی نشون داده، انجام شده و خیلی ها معتقدن که هرم، اهرام یک پاور پلنت هستن، یعنی یک نیروگاه هستن، یک نیروگاهی که جمع کننده انرژی های الکترومغناطیس هستش. برای اینکه بیشتر بخواید راجع به جزئیات این قضیه بدونید، باید مطالعه کنید. این ویدیو راجع به بررسی علمی هرم نیست. این مقدمه رو من براتون گفتم تا برسیم به یک مدیتیشنی که خودتون باید انجام بدید. این یک مدیتیشن هدایت شده و کنترل شده نیست. عزیزان، هرمی که من صحبت ازش میکنم یک هرمیه که قاعده اون، یعنی همون مربع کف اون، یک اضلاعی داره به طول 4 متر. اینجوری در نظر گرفتم که بتونید راحت تصورش کنید. چون تو اکثر خونه‌های شما، منازل شما، فرش‌های 3x4 موجوده. موجود نباشه، اتاق‌های شما حداقل یک اتاق داری که 3x4 باشه.
ظل 4 متر اتاق رو تصور کنید و وسط اتاق بشینید. از 4 گوشه اتاق یک خطوطی رو تصور کنید که میره به وسط سقف میرسه. از 4 گوشه اتاق خطوطی رو تصور کنید که میره به سقف میرسه و یک هرم رو تشکیل میده. شما باید زیر این هرم بشینید. فکر نمی کنم توضیحش پیچیده بود، خیلی ساده بود. شما میشینید وسط یک فرش 4 متری و تصور میکنید زیر یک هرم نشستید. وسط یک هرم نشستید که طول قاعده اون هر ضلع قاعدش 4 متره و ارتفاع هرم 2.80 متر یا 3 متره، به اندازه همون سقفتونه. پس هرم رو تصور کنید. این هرمیه که باید توی مدیتیشن توی ذهنتون تصور کنید. و اما عزیزان نکته ظریف اینجاست. هرم واقعی با سنگ با شیشه آزمایش شده و دیدن این نتیجه رو میده، یعنی میدانهای الکترومغناطیس از اضلاع هرم بالا میرن و از رأس هرم به سمت پایین هرم جریان پیدا میکنن. ولی نکته بسیار ظریف اینه که این هرمی که من به شما میگم بسازید اصولاً خودش یک هرم الکترومغناطیس هست. چرا؟ چون هنگامی که شما توی ذهنتون یک شکل رو تصور میکنید، اون شکل عملاً به خاطر شبکه‌های عصبی نورون‌های مغز شما شکل میگیره، به وجود میاد به وسیله میدانهای الکترومغناطیس. یعنی هنگامی که شما چشماتون رو میبندید و تصور میکنید مثلا یک دایره رو میبینید، عملاً اون دایره الکترومغناطیس در فضای بودگاه شما تشکیل میشه. پس نکته بسیار ظریف و جالب این مدیتیشن ما این هست که عملاً شما زیر یک هرم الکترومغناطیس واقعی نشستید. تصور میکنید که زیر یک هرم نشستید. اون هرم رو مغز شما تشکیل میده از امواج و میدانهای الکترومغناطیس. پس عملاً هنگامی که زیر هرم میشینید، زیر یک هرم بسیار پرقدرت نشسته اید. تصور میکنید، دونه دونه اضلاع هرم رو تصور میکنید، عین نور خواهد درخشید. در اوایل ممکنه مشکل باشه، ولی کم کم ذهن شما این شکل رو میپذیره و بهش قدرت میده. پس تصور میکنید که زیر هرم نشستید، ترجیحاً حالت تمرکز، ستون فقرات صاف، طوری بشینید که بتونید 20 دقیقه در اون حالت قرار بگیرید. باید بدنتون قفل بشه با حالت نشستن یوگایی، سید آسانا یا سید یونی آسانا. به اون حالت که نشستید دقیقاً تصور کنید که زیر رأس هرم نشستید، یعنی ستون فقراتتون دقیقاً در امتداد ارتفاع هرم که از رأس به قاعده میرسه قرار داشته باشه. این مدیتیشن مراحل بسیار پیشرفته تری هم داره، ولی ابتدا باید شما تو همین تمرین تجربه کسب کنید و قوی بشید. ذهنتون بتونه این تصورات رو شکل بده. کمی تلاش کنید، به سادگی میتونید پس از چند جلسه این هرم رو تصور کنید و این هرم کارکردش رو بعد از اون شروع خواهد کرد. زیر هرم میشینید با ستون فقرات عمودی، کمر صاف، گردن صاف، به حالت تمرکز میرید و تصور میکنید که انرژی های الکترومغناطیس از رأس هرم دارن روی سر شما فرود میان، از بدن شما عبور میکنن عین یک موج، از ستون فقرات پایین میرن، از چاکرای ریشه شما عبور میکنن و به زمین وارد میشن. من اگر قسمت‌های پیشرفته این تمرین، این مدیتیشن رو توضیح بدم ممکنه یک مقدار سنگین باشه براتون و مطمئناً سوالاتی رو پیش میاره، چون توضیحات
نمیتونه تو این ویدیو کامل بشه. ویدیو خیلی طولانی خواهد شد. پس لطفاً همین تمرین رو تا همینجا انجام بدید. کاملاً خودتون رو در اون وضعیت تصور کنید و بذارید انرژی ها روی سرتون فرود بیان و از بدن شما عبور کنن. جزئیات دیگه هم داره که ایشالا توی ویدیوهای دیگه براتون شرح خواهم داد. همراهان عزیزم، تعداد کامنت ها بسیار بسیار زیاد شده. من روزانه که وقت میذارم، دیروز 3 ساعت تمام طول کشید تا به کامنت ها جواب بدم که خیلی هاشون فقط لایک میخواستن. اگر فرصت نشد جواب بدم ازتون عذر میخوام. خیلی هاشون ممکنه یک مطالعه کنم و اونهایی که خیلی مهمه و تو ویدیوهای قبلی بهش اشاره نکردم ممکنه به همونها جواب بدم. پس لطفاً عزیزان کامنت ها رو خودتون بخونید. بسیاری از سوالاتی که پیش میاد در کامنت های قبلی مطرح شده. لطفاً ویدیوهای قبلی رو ببینید که در ارتباط با چاکرا هاست. این تمرین یک تمرین تعادلی کل چاکراها بود. یعنی همینطور که انرژی از روی سرتون فرود میاد و ستون فقرات عبور میکنه، یک نیروی عکس العمل توی سلسله اعصاب، توی سیستم اعصاب ما به وجود میاد که باعث میشه نیروی برعکسی به این انرژی وارد بشه و کندالینی شروع کنه به بالا اومدن. شما صرفاً تجربه کنید. هیچ پیشفرضی نیاز نیست. نمیخوام بگم چه تجربه‌ای خواهید داشت، چون تلقینی میشه. اگر تجربتون زیبا بود حتما کامنت کنید که همراهان دیگر کانال بتونن استفاده کنن. لطفاً راجع به چاکرا اگر سوالی داشتید حتما به ویدیوهای قبلی مراجعه کنید. اگر تازه وارد به این کانال هستید لطفاً پلیلیست کندالینی رو کلیک کنید و ویدیوها رو از ابتدا بنابر تاریخ انتشار ببینید. مطمئن باشید مثل عزیزانی که از اول با من همراه بودن نتایج بسیار درخشانی خواهید گرفت. هم تو زندگی مالی و مادیتون، هم تو زندگی عاطفیتون و هم تو زندگی روحانیتون. بسیار سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.